جشن بزرگ میلاد پیامبر اعظم و آیین روز جهانی رسول خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم دیروز یکی از جشن‌های زینت بخش هفته وحدت بود. رونق گل بشکن و برکش حجاب، زلف سیاه از رخ مه برگشا، صلی علی سیدنا المصطفی. رونمایی از پرچم امت واحده اسلامی و ابطال تمر یادبود روز جهانی رسول اعظم از برنامه‌های اصلی این جشن بود. نماد این پرچم نام مبارک حضرت رسول است که به شکل گلی روی خورشیدی که از نور محمدی است قرار دارد. گوشه گوشه ایران اسلامی و کشورهای مختلف این روزها شاهد برپای جشن‌هایی به مناسبت میلاد پیامبر اعظم و همچنین گرامی داشته هفته وحدت هستند. از فردا 26مین کنفرانس وحدت اسلامی هم با حضور اندیشمندانی از 56 کشور در تهران برگزار می شود. امسال به طور ویژه برنامه‌های خاصی رو مطرح خواهیم کرد و امیدواریم گام به سوی عملی ساختن تقریب و وحدت برداریم.